حمید ماشینو بردی کارواش؟ نه دیر نمیشه، فردا میبرم. بنزینم که نزدی. آره آخه میخواستم سر راه که میرم کارواش بزنم، فردا میکنم دیگه، دیر نمیشه. آخه پریروز بهت گفتم این کارو بکنی که امروز میخوایم بریم بیرون آماده باشه. اون موقع هم گفتی فردا. میشه بگی این فردای تو دقیقاً کی میرسه؟ در روزگاران قدیم مرد تنبلی زندگی میکرد که همیشه کارهای امروزش رو به فردا و کار فردا رو به پس فردا مینداخت. اون حتی کوچکترین کارها رو هم عقب مینداخت و میگفت وقت زیاده، فردا انجامش میدم. کنار خونه این مرد بوته کوچیکی در اومده بود که شاخه‌هاش پر از خارهای تیز بود. این بوته چون سر راه مردم بود به عابران برخورد میکرد و باعث آزار و اذیتشون میشد. رهگذرها هر روز به مرد تنبل تذکر میدادن که این بوته رو بکن. مرد هم جواب میداد چشم، همین فردا اون رو از ریشه در میارم. اما فردا میرسید و باز هم بوته سر جاش بود. روزها و هفته ها و ماه ها گذشت تا اینکه بوته قوی و قوی تر و بزرگتر شد و خارهای بیشتری بیرون اومد. بالاخره کار به جای رسید که مردم تصمیم گرفتن ازش شکایت کنن. حاکم دستور داد که مرد رو بیارن و ازش پرسید که چرا این درخت خاردار رو از جلوی خونت بر نمیداری؟ اونقدر طول کشیده که از یه بوته تبدیل به یک درخت شده. مرد گفت چشم، دیگه تکرار نمیشه و همین فردا قطعش میکنم. حاکم خندش گرفت و گفت چرا همین فردا؟ خب همین امروز این کارو بکن تا مردم هم راحت بشن. مرد که خیلی ناراحت و شرمنده شده بود به سراغ درخت رفت و با تبر به جونش افتاد. با هر زحمتی بود درخت رو کند، اما هنوز ریشه هاش باقی مونده بود. خلاصه این که همسایه ها با بیل و کلنگ به کمکش اومدن و ریشه رو در آوردن و سوزوندن. از اون به بعد این حرف به شکل ضرب المثل در اومد که کار امروز رو به فردا نینداز. بله، گاهی ممکنه اونقدر امروز رو فردا کنیم که خیلی زودتر از اون چه فکرش رو میکنیم دیر بشه.